سلام دوستان، وقتتون بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه. من سیما فاطمی پور هستم و امروز درس 51 از کتاب آکسفورد ورد اسکیلز سطح اینترمدییت رو می‌خوایم با هم کار بکنیم. موضوع این درس هست پالیتیکس، به معنی سیاست. دقت بکنید که پالیتیک نه، پالیتیکس، علم سیاست اون اس آخرش رو داره حتما و صفتش پالیتیکال هست که حالا در مورد مشتقات این کلمه و انواع پالیتیکال سیستمز صحبت می‌کنیم، مخصوصا در مورد کشور یوکی یعنی بریتانیا. خب مثل همیشه دور اول تمرکز میکنیم روی تلفظ کلمه ها و هر کلمه‌ای رو که میخوایم یاد بگیریم باید مطمئن بشیم که تلفظش رو درست داریم به ذهنمون میسپاریم تا بعداً مجبور نشیم اصلاحش بکنیم. پس اول من یه دور میخونم، دور دوم کلمه های جدید تارگت ها رو که هایلایت میکنم میخونم، شما بعد از من تکرار میکنید. دور سوم معنی کلمه ها و اون متن رو براتون توضیح میدم. بعد میریم سراغ گلاسری، یعنی یه دیکشنری کوچولویی که این طرف توی این باکس میبینیم و بعد میریم سراغ تمرینات. خب شروع میکنیم. من کلمه های تارگت این درس رو هایلایت میکنم. The British political system. همونطور که گفتم political صفتش هست. The British political system. In the British political system, elections must be held every 5 years. Though it can be sooner than that in some situations. The UK is divided into 650 political areas, and in each area people vote for one person representing the political party they want to see in power. The politician with the most votes becomes the Member of Parliament, known as MP, for that area. Parliament, therefore, has 650 MPs, and the party with the majority of MPs usually forms the government. The leader of that party also becomes Prime Minister. خب اطلاعات جالبی داره در مورد سیستم سیاست بریتانیا. حتما یه چیزایشو متوجه شدین. بریم کلمه رو تکرار کنیم و بعد بررسی کنیم ببینیم سیستم سیاسی بریتانیا شامل چه آیتم هایی هست. لطفاً بعد از من تکرار کنید. اول عنوان درس politics. politics. فشار رو سیلاب اول politics. political. political. یه سری از کلمه ها وقتی از حالت اسم فعل یا فعل به شکل دیگه ای تغییر میکنن استرسشون جابجا میشه. مثل این کلمه politics، اسمش روی سیلاب اول فشار قرار میدیم ولی صفتش میشه political. روی میاد روی سیلاب دوم استرس قرار میگیره. خب system. elections. باز فشار دقت کنین. election غلطه. election. held. این بی رو هم در کنارش تاکید میکنم که فعلا اینجا بی رو هم لازم داریم، بعد در موردش توضیح میدم. vote for. representing. political party. In power. Politician. Votes. Member of Parliament. MP. Parliament. Majority. Government. Prime Minister. خب بریم در مورد معنیاش حالا با هم صحبت کنیم. گفتیم پالیتیکس میشه علم سیاست، پالیتیکال میشه سیاسی، سیستم سیاسی بریتانیا. یه نکته رو دقت کنید، این ترکیب یه ترکیب اسمی رایجه. یعنی چی؟ یعنی ما الان یه دونه د داریم، بعد دو تا صفت داریم، بعدش یه دونه اسم داریم. کلا ترکیبات اسمی اینجوری ساخته میشن، یه د یا ا یا ان میاد معمولا، بعد صفت و بعد اسم. حالا صفت میتونه یه دونه باشه، میتونه دو تا باشه، میتونه بی نهایت باشه، اصلا مهم نیست، فرقی نمیکنه. میتونه اصلا صفت نداشته باشه، ولی اون چیزی که بعدش میاد اسمه. یعنی اون اسم رو اگه میخواید معنی کنید اول اسم رو باید معنی کنید. یعنی اول بگید سیستم سیاسی بریتانیا از راست به چپ. وقتی به معنی فارسیش میخواید برگردونید از راست به چپ شروع کنید به معنی کردن. چرا؟ چون کلمه آخریه، یعنی اینجا سیستم اسم اصلی، هسته اصلی این ترکیبه
و هر چی که قبلش اومده صفتایی هستن که اومده این کلمه رو توصیف بکنه. پس the British political system یه سیستمه. حالا چه نوع سیستمی؟ سیستم سیاسی بریتانیا. 2 تا صفت اومده قبل از یک اسم. خب این میتونه صفتای بیشتری هم باشه، مثلا the British important political system، British powerful political system. okay? سیستم سیاسی قدرتمند بریتانیا. هر چند تا صفت بدون محدودیت میتونه اینجا بیاد. البته ترتیبش مهمه، ولی مسئله اینه که همه اینها صفتن برای اون کلمه سیستم. خیلی از بچه‌ها همین نکته رو درکش براشون سخته، یعنی این بیس رو ندارن که ترکیبات اسمی از چه ترتیب کلمه‌ای ساخته شده. به خاطر همین تو ریدینگ‌ها خیلی وقتا وقتی همچین ترکیب اسمی رو میبینن نمیدونن کلمه اصلی کدومه و کدوم صفته. خب الان ببینید توی متن دقیقاً همین مسئله رو داریم. In the British political system، در سیستم سیاسی بریتانیا، elections must be held. انتخابات. election از فعل elect میاد. elect یعنی انتخاب کردن. اینجا می نویسم فعل elect یعنی انتخاب کردن. اسمش میشه election. T-I-O-N یا I-O-N اسم میسازه. اینجا جمع بسته شده elections. باید برگزار بشود. must be held. hold برگزار کردن. اینجا فعلمون مجهوله. چرا مجهول؟ چون معلوم نیست کی قراره. یعنی اینجا در موردش صحبت نمی‌کنیم. برامون مهم نیست. کننده کار رو نمی‌خوایم ازش اسم ببریم. بدیهیه، میدونیم که بالاخره برگزار کننده ها سیاستمدارا دارن این کار رو انجام میدن. مهم الان برامون انتخاباته هست و برگزار شدنش. پس مجهول استفاده میکنیم. must be به اضافه شکل سوم فعل. باید برگزار بشود. every 5 years هر 5 سال. این every اینجا به معنی برای نشون دادن تناوب، مثلا every 2 days، every 5 weeks، هر 5 هفته، هر 5 سال، هر 2 سال. every بعدش یک عدد و بعدش اون بازه زمانی. دو اینجا یعنی هرچند که it can be sooner than that، میتونه زودتر از اون باشه. in some situations، تو بعضی از موقعیت ها. The UK is divided into 650 political areas. is divided تقسیم می شود به، اینجا حرف اضافهش این توه. The UK یعنی کل United Kingdom، بریتانیای کبیر، تقسیم می شود به 650 تا منطقه سیاسی. political areas، دوباره از راست به چپ، area اول میاد توی فارسی، بعد political، مناطق سیاسی. and in each area، تو هر منطقه ای people vote for. vote به معنی رأی دادنه. حالا ما یا به نفع یه نفر رأی میدیم یا بر علیه یه نفر رأی میدیم. اگه به نفعش رأی بدیم یعنی بگیم ما این آدمو میخوایم، vote for him کردیم. vote یعنی به طرفداری از، اینجا به معنی برای، شاید معنی واضحی نده، یعنی به طرفداری از. vote for one person، به طرفداری از یه نفر رأی میدیم. خب اون یه نفر کیه؟ representing the political party. represent یعنی نمایندگی کردن، نماینده بودن. the person اینجا یه who یا that بوده که حذف شده. گفته یعنی اینطوری بوده the person who represents the political party، کسی که نمایندگی میکند یک، اینجا پارتی به معنی مهمونی نیست، به معنی جبهه هست، جبهه های سیاسی، جناح های سیاسی. یک جناح سیاسی رو، حالا کدوم جناح سیاسی رو؟ دوباره اینجا یه that داریم که حذف شده. that they want to see in power، یعنی اون جبهه جناح سیاسی که اونها یعنی مردم میخوان که اونو در قدرت ببینن. in power یعنی در قدرت. پس مثلا اگه بگیم الان لیبرال ها در مسند قدرت هستن، بر رأس قدرت هستن، میگیم in power. تو انگلیسی میگیم توی قدرتن. خب پس رأی میدن به شخصی که نمایندگی میکنه اون جبهه سیاسی رو که اونها یعنی اون آدم ها میخوان بر رأس قدرت ببینن. مثلا من میخوام که لیبرال ها بیان رأس قدرت، پس میرم به نماینده اون جبهه لیبرال رأی میدم، vote for him میکنم. The politician، حالا اون نماینده سیاستمداره، هر کسی که توی سیاست فعاله politicianه. CIAN، مثلا شما کلمه میوزیشن رو دارین، تکنیشن رو دارین. این CIAN یه پسونده به معنی متخصص یک رشته یا کننده یک رشته یا شغلی دارنده اون رشته. مثلا پالیتیشن کسیه که تو پالیتیکس کار میکنه، میوزیشن کسیه که کارش میوزیکه، تکنیشن کسیه که کارش تکنیکس و تکنیکالیتی هست، کار تکنیکی انجام میده، فنی در واقع میشه تکنیسیان، همون تکنیسیانی که ما تو فارسی میگیم. خب the politician with the most votes، سیاستمداری که بیشترین رأی ها رو داره. اونجا ووتی که بالا دیدیم فعل بود، اینجا ووت اسمه
و اس جمع گرفته، سیاستمداری که بیشترین رأی ها رو داره becomes the member of parliament، تبدیل میشه به عضو پارلمان. حالا ببینید member of parliament هم امش هم پیش بزرگه، پس این یه عنوانه. member of parliament میشه نماینده، مثل نماینده مجلس ماست، میشه عضو پارلمان اونها که به اختصار بهش میگن MP. پس به نماینده های مجلسشون یا اعضای پارلمانشون میگن MP for that area. پس اون آدم میشه MP اون منطقه که گفتیم 650 تا از این منطقه ها وجود داره. خب Parliament therefore یعنی بنابراین، میتونست اول جمله بیاد therefore Parliament has 650 MPs، بنابراین پارلمان 650 تا MP داره، 650 تا نماینده یا عضو داره. And the party، اون جبهه‌ای که اون جناحی که with the majority of MPs که بیشترین تعداد MP ها رو داره، بیشترین تعداد نماینده ها رو توی مجلس تو پارلمان داره، usually forms the government. مثلا فرض کنید لیبرال ها از این 650 تا 400 تاشون لیبرال هستن، پس لیبرال ها میان بر سر قدرت و رهبر اون حزب میشه prime minister. The leader of that party also becomes prime minister. prime minister یعنی نخست وزیر. و کلمه government یعنی دولت و majority هم یعنی اکثریت. پس the party with the majority of MPs، اون جناحی که بیشترین یا اکثریت MP ها رو داره، usually forms the government. اینجا form باز فعله، تشکیل میدهد دولت را. the leader of that party، رهبر اون پارتی، معمولا میشه prime minister، معمولا میشه نخست وزیر. minister خودش میشه وزیر. prime یعنی برتر، اول، تاپ، پس پرایم مینیستر میشه نخست وزیر. دقت کنید که پرایم مینیستر با حرف بزرگ نوشته نمیشه، ولی ممبر اف پارلمنت چون عنوان خاصی هست این با حرف بزرگ نوشته میشه. اینا رو دقت بکنین، قرارداد هستن. خب بریم سراغ نکته‌ای که در مورد اسپاتلایت گفته. کلمه پالیتیکس. Politics is the work and ideas that are connected with government. ایده ها و کارهایی که مرتبط به دولت. خب مشخصه دیگه، تعریف پالیتیکس رو میدونیم. A politician is somebody. politician پس یه انسانه. Who works in politics، کسی که تو پالیتیکس کار میکنه. Political party چیه حالا؟ A group of people. پس political party یک گروه هستن، یعنی یک جناح هستن. With the same ideas who want to win an election. که ایده های یکسان دارن و میخوان که توی انتخابات برنده بشن. Example in the UK. مثلا توی UK the Labour Party and the Conservative Party. دو تا از پارتیایی هستن که توی کشورهای مختلف هستن توی UK فعالن. مثلا لیبر میشه کار، میشه حزب کار، جناح کار. کانسرواتیو میشه محافظه کار، جناح محافظه کار. برای اینکه یادتون بمونه به کلمه کانسرو فکر بکنید. کانسرو یعنی محافظت کردن. همون کنسروی که ما داریم، غذا رو وقتی کنسرو میکنن چیکارش میکنن؟ یه کاری میکنن که خراب نشه، محافظت میکنن ازش. کانسرو پس میشه پروتکت، محافظت کردن. کانسرواتیو محافظه کار، حزب محافظه کار. لیبر هم که میشه کار، یا کارهای معمولا کارگری رو میگن، کارهای کمی سخت‌تر و سطح پایین‌تر. خب بریم سراغ گلاسری. کلمه هایی که اینجا داشتیم و این بر یه دفینیشن براش میبینیم، یه سری نکات هم شاید بهش اضافه بشه. کلمه اول سیستم هست. دقت کنید که سیستم مجموعه ای از چند تا آیتم هست. حالا این آیتم ها میتونه مجموعه از قوانین باشه، میتونه مجموعه از ایده ها باشه برای سازماندهی کردن یه چیزی. پس این مفهوم ست بودن، یک کالکشن بودن مهمه. A set of ideas or rules، مجموعه ای از ایده ها یا قوانین برای ارگانایز کردن یه چیزی. مثلا میگیم سیستم قضایی یک کشور، سیستم سیاسی یک کشور، سیستم مثلا مالی، financial system. اوکی؟ خب election گفتیم که election هم اینجا election اسمه و فعلش elect، که election خودش هم میتونه قابل شمارش باشه و هم غیر قابل شمارش باشه. The time of choosing a member of parliament, president, etc. by voting. زمان انتخاب یک member of parliament، مثلا نماینده مجلس یا رئیس جمهور. president میشه رئیس جمهور. یا هر کس دیگه‌ای که یه سمتی داره، از طریق ووت، از طریق رأی گرفتن. و elect هم به معنی انتخابه، مثل select تقریبا، ولی کلمه رسمی تریه. خب گفتیم election با فعل hold میاد، برگزار کردن، hold an election، که اونجا مجهولش رو داشتیم. مثلا گفته بود an election must be held، باید برگزار بشه. organize an election، ساماندهی کردن، برگزار کردن. hold در مورد گرد همایی مختلف، حتی در مورد مهمونی هم استفاده میشه این فعل. vote گفتیم که اگر با for بیاد یعنی به نفع کسی یا به طرفداری از کسی رأی دادن. choose somebody in an election، و vote اسم هم هست.
ببینید مثلا گفته بود the most votes، بیشترین رأی ها. represent به معنی نمایندگی کردن، نماینده کسی بودن. یعنی چی؟ speak or do something in place of another person، به جای یک کس دیگه یک کاری رو انجام بدی یا حرفی بزنی که اسمش میشه representative. این کلمه رو شاید شنیده باشید. نماینده مثلا یک حزب، نماینده یک گروه، نماینده یک صنعت. خیلی کلمه عام و رایجی هست. in power یعنی در قدرت، بر سر قدرت. in political control of the country، از لحاظ سیاسی کنترل کشور رو در دست دارن. member of parliament که جمعش باید به member اس بدید، نباید بگیم member of parliaments، میشه members of parliament چون اعضای پارلمان هستن. a person who has been elected کسی که انتخاب شده to represent people from a particular area in parliament که بهش MP هم میگن، برای اینکه نمایندگی کنه گروهی از مردم یک منطقه رو در مجلس، در پارلمان. پارلمنت هم که همون پارلمان هست. the group of people elected. اینجا ببینید the group of people that have been elected، این that have beenش این وسط بوده که حذف شده. تو گرامر حتما این relative clause رو باید خیلی خوب یاد بگیریم وگرنه واقعا تو ریدینگ مشکل پیدا میکنید. the group of people elected to make the laws in a country، کسایی که یک گروهی از آدم ها که انتخاب شدن که قوانین یک کشور رو بسازن، بنویسن، ایجاد بکنن. majority the largest number or part of something، بزرگترین تعداد یا بخشی از یک چیز که متضادش میشه minority. major و minor صفتهاش هستن. majority و minority اسمشه، ولی major و minor شاید تو درسای دیگه هم در موردش صحبت کرده باشیم. صفت هستن، یعنی اصلی و فرعی، بالاتر و پایینتر، درجه 1 و درجه 2. اکثریت و اقلیت معمولا این دوتا در تضاد با هم استفاده میشن. توی فارسی شاید شنیده باشید مثلا یه سری از بیماری ها دو تا ورژن داره، ماژور میگن و مینور. ماژور، مینور، میجر، ماینر. خب government، دولت. the group of people in control of a country، گروهی از آدم ها که کنترل یک کشور رو به دست دارن که میشه دولت. و governmental al بگیرید میشه صفتش. و prime minister or MP or PM the leader of the government in some countries، رهبر دولت در بعضی از کشورها. در بعضی از کشورها مثلا ما نخست وزیر نداریم، ما پرزیدنت داریم، یا مثلا آمریکا پرزیدنت داره ولی انگلستان پرایم مینیستر داره. پس بسته به سیستم سیاسی اون کشور هست. خب بریم سراغ تمرین اول true or false. سعی کنید مثل همیشه اول خودتون یه دور با جملات درگیر بشید، فکر کنید، جوابشو پیدا کنید، بعد به توضیحات من گوش بکنید. In the UK, elections must be held every 4 years. که ما بالا دیدیم نه. Every 5 years. پس میشه false. In the UK, elections must be held every 5 years. سعی کنید این جمله های کامل رو یه دور خودتون بگید. سرتون رو بگیرید بالا بگید In the UK, elections must be held every 5 years. بعد تبدیلش بکنید به اطلاعات در مورد کشور خودتون. In Iran, elections must be held every 4 years. هرچند جلوتر داریم اینها رو در مورد کشور خودمون، ولی اینجوری تمرین بکنید که کلمه ها تو ذهنتون بمونه و به اسپیکینگتون کمک بشه و کلمه ها براتون اکتیو بشه. خب شماره 1. Politics is the work and ideas that are connected with governing a country, a town, etc. خب آیا پالیتیکس به اون ایده هایی میگن که مربوط هست به اداره کردن دولت، شهر یا یه منطقه؟ بله درسته. پس به فعالیت ها، به کارها و ایده های مرتبط به اداره کردن یه شهر و کشور میگن politics. پس true میزنیم. Number 2. People can only vote for one person in UK elections. هر کس به چند نفر میتونه رای بده؟ بله هر کس فقط به یک نفر میتونه رای بده. پس اینو هم true میزنیم. 3. 2 or 3 people may be elected in each area. گفته بود که از هر منطقه چند نفر انتخاب میشن؟ از هر منطقه گفته بود فقط یه نفر انتخاب میشه. پس این فالسه. پس درستش چیه؟ Only one person is elected یا can be elected in each area. خب. Number 4. If you are a member of parliament, you are in the government. نه لزوما. گفته بود اون member of parliament هایی که از یک گروه باشن اگه تعدادشون به اکثریت برسه لیدر اونها میشه پرایم مینیستر. پس این درست نیست. جمله رو یه بار دیگه نگاه کنید. گفته بود که the party with the majority of MPs usually forms the government
and the leader of that party also becomes prime minister. Okay? خب اینو من باید فاصله می‌زدم. خب 5. The leader of the largest political party in parliament becomes prime minister. این درسته. کلمه majority رو اینجا به جاش از largest استفاده کرده. پس yes, that's true. The leader of the largest political party in parliament becomes prime minister. And number 6, the party with the minority of elected MPs usually forms the government. خب این برعکس چیزیه که بالا گفتیم. پس اون گروهی که اقلیت رو تشکیل میدن اونها نمیشن دولت. پس این غلطه. اینو فالس میزنیم. خب اوکی، بریم سراغ تمرین بعد. Complete the sentences. PM is an abbreviation of prime minister. بله درسته. prime minister نخست وزیر. MP رو با PM بچه اشتباه نگیرید. How often does number 1 how often does your country elections for parliament. گفتیم چه فعلی برای election استفاده میشه؟ یه فعل 4 قسمتی بود که مجهولش رو اولین بار دیدیم. hold برگزار کردن. How often does your country hold elections for parliament؟ که در مورد ایران 4 ساله. حالا به جوابای اینا میرسیم. My uncle was as an MP a few years ago. عموی من حالا یا دایی من چی شد؟ اینجا باز مجهول انتخاب شد. Elected was elected as an MP به عنوان member of parliament a few years ago. Number 3. In the UK, the Labour Party, حزب کار, was in from 1997 to 2010. در قدرت بود، بر سر قدرت بود. In power. Number 4. Who did you for in the last election? تو به کی رأی دادی؟ Vote for. In the last election. گفتیم متضادش هم میشه vote against. که توی انتخابات ما vote against کسی نمی کنیم، ولی یه موقعهایی ممکنه که شرایطی پیش بیاد که ما بر علیه کسی رأی بدیم. خب number 5. From all the political parties agreed with the idea. خب اینجا منظور اعضای نماینده های پارلمان یا سیاستمدارهایی هست که از پارتی های مختلف سیاسی حضور داشتن. میتونیم MPs رو استفاده کنیم. اینجور موقع ها M و P رو بزرگ میذاریم، اس جمعش رو کوچیک میذاریم. یا politicians. هر دوش درسته. دقت کنید به دیکتش. politicians. مثل politician همونجوری که گفتیم تکنیسیان اونجوری نوشته میشه. 6. She had over 50% of the so it was a that voted for her. اون 50% رأی ها رو داشت of the votes. So it was a برای او اکثریت بود. It was a majority that voted for her. برای او اکثریت رأی دادن. 7. The Labour Party is one of the main همون major هست in the UK که در مورد پارتی های سیاسی صحبت میکنه. One of the main political parties in the UK. پارتی وقتی که اس جمع میگیره Y به I تبدیل میشه، بعد ES اضافه میشه. خب politicians the people who elect them. politician ها چی کار میکنن؟ politician ها اون افرادی رو که اونها رو انتخاب میکنن رو نمایندگی میکنن. represent the people who elect them. Number 9. Is the British political similar to the one in your country؟ که گفتیم همون اولین کلمه‌ای بود که خوندیم. political system. آیا سیستم سیاسی بریتانیا شبیه the one یعنی the system in your country هست؟ به جای اینکه کلمه political system تکرار بشه به جاش گذاشته the one. خب حالا جواب هایی که اینجا باید بنویسیم در مورد کشور خودمون هست. میتونیم به شکل مختلف جواب بدیم. Number 1. How often does your country usually hold elections؟ میتونیم مجهولش کنیم. مثلا in my country دیگه فقط اون قسمت اصلیشو مینویسم. Elections are held every 4 years. Elections are held every 4 years. تو کشور ما برگزار میشه هر 4 سال یه بار. حالت مجهول جواب بدیم. خب حتما سعی کنید که اینها رو به شکل‌های مختلف جواب بدین تا تو جمله بتونین به کار ببرید. 2. Which political party is in power at the moment؟ حالا ما نمیخوایم خیلی توضیحات سیاسی بدیم الان در مورد کشور خودمون. میخوایم هدفمون یادگیری زبان هست، به خاطر همین به شکل‌های مختلف و شاید لزوما واقعیت نباشه تمرین میکنیم. مثلا میخوام بگم که حزب محافظه کار الان بر سر قدرته، میگم The Conservative Party is in power. میخوام بگم لیبرال ها الان بر سر قدرت هستن.
The liberals are in power. Okay? چپ و راست میتونیم بگیم. The left, the right party is in power. 3. How long have they been in power? مثلا میخوام بگم اونها 5 ساله که بر سر قدرتن. اونها 10 ساله که بر سر قدرت هستن. They have been. زمان حال کامل دقت کنید. یعنی از 5 سال پیش تا الان. In power for مثلا 5 years. یا میتونیم since مثلا 1935. شروع بر سر قدرت اومدن اونها رو با since میتونیم نشون بدیم. since حالا اون سالی که دوره اونها شروع شده. 4. What is the title of the leader of the party? به لیدر اون پارتی چی میگن؟ مثلا توی انگلیس دیدیم که به لیدرش میگن پرایم مینیستر. ما مثلا میتونیم بگیم به لیدر حزب این پاور ما میگن پرزیدنت. ما پرایم مینیستر نداریم، ما پرزیدنت داریم. پس the title of the leader of the party is president. Number 5. How many people are there in parliament? مثلا there are فرض کنید 350 نفر. 350 people in the parliament. اوکی؟ خب این جواب‌ها رو با اطلاعات مختلف سعی کنید تمرین بکنید. میتونید در مورد یک کشور دیگه یه سرچ کوچولو بکنید، مثلا آمریکا. با اولین پاراگرافی که توی گوگل بتونید پیدا بکنید میتونید این اطلاعات رو به دست بیارید و بعد شروع کنید با این کلماتی که اینجا داشتیم و جمله هایی که یاد گرفتین سیستم سیاسی آمریکا رو برای خودتون توضیح بدین یا حتی یه پاراگراف در موردش بنویسید. خب بریم سراغ political objectives. کلمه objective اینجا یه مقدار ممکنه نامعنوس باشه براتون. ضمناً دوستان اگر که توی کانال عضو نشدید حتما این کار رو انجام بدید تا درسای بعد رو هم بتونید بهش دسترسی داشته باشید. objective شاید فکر کنید که از کلمه object به معنی مفعول میاد. object و objective یه مقدار معانی مختلفی دارن. اینجا به معنی هدفه. objective اگر که اسم باشه، که اینجا اسم است، کجا میفهمیم اسم؟ به خاطر اینکه اسم جمع گرفته. اگر اسم باشه به معنی هدفه. goal، aim، purpose، اینا همه تقریبا هم معنی هستن و تارگت همینطور و objective هم سینونیم اینها هستن. خب political objectives اهداف سیاسی. بریم ببینیم که اینجا چی داریم. من میخونم لطفاً گوش بکنید. The government is now preparing for the next election and today the prime minister will focus on education. ببینید این اخبار رادیو هست داره پخش میشه. And the need for more young people to go to university. The transport minister is also due to announce today a new transport policy, including special measures which aim to persuade drivers to leave their cars at home. The government has already said that one of its objectives will be to put forward ideas for new laws to protect immigrant workers. خب این اخباری که شنیدیم در مورد افرادی که کاندیدا شدن و قراره که بین اونها انتخابات انجام بشه و دارن اهداف و برنامه هاشون رو اعلام میکنن، پالیسی هاشون رو، میجر هاشون رو، ابجکتیو هاشون رو دارن اعلام میکنن. خب بعد از من تکرار کنید لطفاً. objective focus on need for due to announce policy measure persuade objectives put forward laws protect immigrant. خب بریم سراغ معنیاشون. اوکی. گفتیم political objective میشه اهداف سیاسی و هر کدوم از اینا یکی از عناوین خبرهای این رادیو هست. The government is now preparing. دولت داره الان آماده میشه. is preparing حال استمراری. For the next election برای انتخابات بعدی. And today the prime minister نخست وزیر امروز
will focus on education. قراره یه کاری بکنه. قرار چیکار کنه؟ فوکس کنه، تمرکز کنه روی education. این فوکس خیلی از بچه‌ها اشتباه تلفظ میکنن. دقت کنید کلمه سختی نیست. O A focus. Focus on education. میخواد روی موضوع آموزش تمرکز بکنه. And the need for more young people to go to university. اینجا نیدی که اومده اسم یعنی نیاز و بعدش for میاد. The need for something. نیاز به یه چیزی، نه نیاز داشتن. نیاز به more young people. جوانهای بیشتری که برن به دانشگاه. پس امروز میخواد پرایم مینیستر در مورد اینا صحبت کنه. The transport minister وزیر حمل و نقل. transport حمل و نقل. minister وزیر حمل و نقل. is also due to یعنی قراره. مثل is going to. is going to announce today. قراره امروز اعلام کنه. announce اعلام کردن. announcement میشه اعلامیه. که میخواد چی اعلام کنه؟ a new transport policy. یک خط مشیه. دوباره ببینید از راست به چپ گفتیم معنی کنیم. policies خط مشی. transport حمل و نقل. new یک خط مشیه یا همون سیاست حمل و نقل جدید. پس پالیسی یک سیاست خاص رو میگن، یک خط مشی خاص، یک تصمیم گیری خاص. پالیتیکس به کل اون سیستم میگن، پالیسی به تصمیمات و برنامه‌هایی که تو اون سیستم گرفته میشه میگن. پس یک سیستم خاص و یه سیاست خاصی رو میخواد معرفی بکنه که شامل چی میشه؟ including special measures. measure رو شاید به معنی اندازه‌گیری بشناسید، اما اینجا یعنی اقدام و فعلی که باهاش میاد take. معمولا take measures. بچهای آیرسی خیلی احتمالاً اینو میشناسن و میشنون و استفاده کردن. take measure یعنی اقدام کردن. مثلا میگیم take immediate measures. باید اقدامات فوری انجام بشه. یا مثلا take measures to solve this problem. اقداماتی انجام بدن برای حل این مشکل. خب special measures رو میخواد انجام بده، اقدامات خاصی رو. which aim to. اینجا aim رو ببینید به معنی هدف داشتن. aim اسم نیست اینجا. خیلی مهمه بچه‌ها که بتونید تشخیص بدید که هر کلمه اسم یا فعله. اقداماتی که هدف دارند که هدفشون این است که چیکار کنن؟ persuade بکنن. پس ببینید الگوی فعلیش چجوری استفاده میشه aim to do something. یعنی هدف داشتن برای انجام یک کاری. هدفشون چیه؟ که persuade بکنن، که قانع بکنن، متقاعد بکنن راننده ها رو to leave. که بذارن. leave یعنی جا گذاشتن و رفتن. یه چیزی رو یه جایی بذاریم خودمون بریم. leave their cars at home. ماشیناشون رو بذارن تو خونه. پس بذاریم حالا که همه اینا رو کنار هم دیگه. وزیر حمل و نقل میخواد یه سیاست جدیدی رو معرفی بکنه امروز که شامل یه سری اقداماته. هدف این اقدامات اینه که راننده ها رو متقاعد کنه که ماشیناشون رو بذارن خونه، یعنی از وسایل حمل و نقل عمومی استفاده کنن. بریم تمرین جمله بعدی. The government has already said that. government گفته، یعنی تا الان این کار انجام شده. already معادل دقیقی براش توی فارسی وجود نداره. معمولا میگن قبلا، ولی خب خیلی طبیعی نیست این کلمه توی وسط یه جمله فارسی. باید مفهومش رو خوب درک کنید. یعنی تا الان این کار شده، این کار انجام شده. دولت گفته که one of his objectives، یکی از اهدافش will be to، این خواهد بود که put forward ideas. put forward یعنی بذاره جلو، بیاره جلو. یعنی چی؟ یعنی مطرح کنه. ایده هایی رو مطرح کنه for new laws، برای قوانین جدید. to protect، که محافظت بکنه. از کی؟ از immigrant workers، از کارگران مهاجر. immigrant رو با immigrate اشتباه نگیرید. immigrate فعلشه، immigrant اسمشه. immigrate مهاجرت کردن، این فعله. immigrant اسم یعنی مهاجر. اسم دیگه ای هم داره، حتما میدونید، immigration، اون هم اسمه. خب پس میخواد از کارگران مهاجر محافظت بکنه و این قانون رو میخواد با این هدف مطرح بکنه. خب بریم سراغ گلاسری که اینجا با کلمه فوکس شروع شده و در موردش صحبت کردیم که فوکس به معنی تمرکز کردن هست و تمرکز کردن رو هم اینجا حالت اسمیشو داریم هم حالت فعلیشو. focus on something فعلشه به معنی give you all your attention to something، یعنی تمام توجهتو بدی به یه چیزی، و اسمش هم همونه focus. مثلا a lot of focus یا sharp focus، تلفظش و دیکتش همونه. The need for something، نیاز به چیزی. A situation in which you must have or do something، نیازه که یعنی باید یه کاری رو انجام بدیم. به اون شرایط میگیم the need for something، نیاز به چیزی. Do to یعنی برنامه ریزی شده، قراره یه اتفاق بیفته یا انتظار میره
که یه اتفاقی بیفته. مثلا در مورد خانمی که باردار هست وقتی میخوان بگن مثلا بچه کی به دنیا میاد میگن when is the baby due. در جوابش میگن the baby is due مثلا in 2 weeks. یعنی چی؟ یعنی بچه قراره به دنیا بیاد، یعنی منتظرش هستیم. پس to be due حتما قبلش فعل to be داریم. to be due یعنی انتظار میره که یه چیزی اتفاق بیفته. خب پس to be due to do something یعنی to be expected to do something یا to be arranged to do something. بعدی فعل announce هست به معنی اعلام کردن که یک اعلام رسمیه. say something officially رسمی and in public. اسمش هم گفتیم اعلامیه میشه announcement. policy سیاست a plan اینجا خط مشی سیاست یه پلن خاصه، یه طرح خاصه. a plan to do something agreed by مورد توافق a government company etc. که دولت یا یک شرکت بر سرش توافق کرده. measure یعنی اقدام که معمولاً به شکل جمع میبینیم take measures. an official action یک اقدام رسمی that is done for a specific reason اقدامی که انجام میشه برای هدف مشخص. persuade somebody to do something متقاعد کردن کسی به انجام کاری که سینونیمش هم convince هست. make somebody think something or do something by giving them good reason باعث بشه که یک کسی یک کاری رو انجام بده با آوردن دلایل خوب. پس هم معنیشو یاد بگیریم که میشه convince. خیلی از بچه‌ها این کلمه convince رو اشتباه تلفظ میکنن، با convenience خیلی وقتا اشتباه میگیرن. بعدی objective گفتیم که اسم به معنی هدف و aim هم اسمش هم فعلش سینونیمشه. something that you want and plan to do و aim اگر حالت فعل باشه گفتیم با تو میاد aim to do something هدف داشتن برای انجام کاری. put something forward یعنی چیزی رو مطرح کردن به معنی suggest هست. suggest something for discussion پیشنهاد میکنیم که یه موضوعی مورد بحث قرار بگیره. law قانون به مجموعه قوانین میگن، به یه دونه از اون قوانین میگن rule، به مجموعه قوانین میگن law معمولاً. a rule of a country that says what people may or may not do. پس بیشتر law کلمه خیلی رسمی‌تر و سنگین‌تر و بزرگتری به قوانین یک کشور میگن، ولی مثلا توی یک شرکت، توی جای کوچیک، حتی توی خونه و تو گروه‌های کوچیک‌تر معمولاً به اون قوانینی که وضع میشه میگیم rule. و خیلی وقتا با rules and regulations یعنی قوانین و مقررات این ترکیب رو میشنویم rules and regulations. protect به معنی محافظت کردن keep somebody or something safe که اسمش هم میشه protection محافظت. و immigrant مهاجر a person who comes from one country to another country to live there کسی که از یک کشور میره کشور دیگه برای زندگی کردن و اسمش هست immigration. خب بریم سراغ تمرین 4 که باید جواب درست رو دورش خط بکشین که من هایلایتش میکنم. مثال رو ببینید. A law is something that people often do in a country or must do in a country. کدوم درسته؟ قانون چیزی که افراد باید انجامش بدن و در مورد یک کشوره، پس must درسته. 1. If you announce something you say it in public or in private. اگر یه چیزی رو اعلام کنی یعنی publicly داری اون رو اعلام میکنی. In public یعنی در ملأ یعنی به طور عمومی. 2. If you persuade somebody to do something they do it or they don't do it. اگه یه نفر رو متقاعد بکنی که یه کاری بکنه پس اون کار رو انجام میده. They do it. 3. If you protect somebody you keep them safe you support and help them. اگر از یه نفر محافظت کنی فقط ایمن نگهش داشتی، کمکش نکردی، پس اون help کاری خراب کرده اینجا. 4. If you focus on something you give it your attention you decide to do something. فوکس در مورد توجه و تمرکز صحبت میکنه، در مورد تصمیم گیری صحبت نمیکنه. 5. Immigration is the process of coming to visit another country or to live in another country. Immigration برای زندگی نه فقط برای دیدن کوتاه مدت. 6. If you put something forward you suggest it. اگه یه چیزی رو مطرح کنی یعنی پیشنهادش دادی. 7. An objective is something you want or something you don't like. چیزیه که میخوایم، هدفمونه، میخوایم انجامش بدیم. 8. A policy is a plan agreed by a group or a political idea that you like. نه، به دوست داشتن ربطی نداره. پالیسی یه پلنیه که معمولاً گروهی از آدم‌ها بر سرش به توافق رسیدن. خب بریم سراغ تمرین بعدی. Complete these sentences about language.
The noun from the verb protect is protection. protect فعله و اسمش میشه protection. 1. The noun from the verb announce is announcement. این تمرین به شما کمک میکنه که پسوندهای اسم ساز رو خوب بشناسید. اینجا پسوند منت رو داریم. بالا پسوند tion یا ion رو داشتیم. The noun from the verb focus is focus. این تغییری نمیکنه. The preposition that follows focus is on. Focus on something. Another word for an aim is an objective. دقت کنید چون ان گذاشته ما objective رو استفاده میکنیم. مثلا اگر A بود goal رو میذاشتیم. Persuade is followed by an object and an. خب persuade با یک مفعول میاد. یعنی چی؟ میگیم persuade somebody to do something. پس چیزی که بعدش میاد چون تو داره بهش میگیم مصدر. یه object داره یعنی یک شخص و بعدش تو با فعل. پس یک object و یک infinitive یعنی مصدر با تو. 6. The noun need can be followed by a preposition. با چه حرف اضافه میاد؟ نیاز به چیزی که بالا داشتیم که با for میاد. دقت کنید که need اگر که اسم باشه فقط حرف اضافه لازم داره. مثلا اگه بگیم I need something نمیتونیم for براش بذاریم. اما the need for something اینجا اگر که اسم باشه شما میتونید براش for بیارید. خب تمرین بعد. The government has admitted the need for a change in its education policy. Admit یعنی اذعان کردن، پذیرفتن. اذعان کرده، پذیرفته نیاز به تغییر در سیستم یا در پالیسی تحصیلیش رو. 1. The party has agreed a new on house building. توافق کرده بر سر یک پالیسی جدید در مورد house building and will یک فعله که با A شروع میشه it tomorrow in parliament و قراره اونو فردا در پارلمنت اعلام بکنه announce بکنه. از کجا میفهمیم فعل میخوایم؟ چون بعد از will اومده. 2. The number of coming to this country from Eastern Europe has fallen. تعداد مهاجرهایی که اسم جمع بهش میدیم که از این کشور به این کشور میان از اروپای شرقی has fallen کاهش پیدا کرده. 3. The prime minister still has too many of her MPs to agree with her farming policy. باید هنوز اونها رو متقاعد کنه. باید persuade بکنه خیلی از MP ها رو تا توافق کنن با او بر سر farming policy هاش یعنی سیاست های کشاورزیش. 4. This week MPs will consider to reduce air pollution in cities as soon as possible. میخوان اقداماتی انجام بدن برای اینکه آلودگی رو تو شهرها کاهش بدن. پس یه measure هایی رو باید در نظر بگیرن. 5. The main of the education policy is to give parents more choice. هدف اصلی education policy اون سیاست آموزشی برای اینه که به parents ها به پدر مادرها انتخاب بیشتری بدن. The main aim. 6. The prime minister is to announce a general election for 18 May. قراره is due to announce. بعدش to و یه فعل میاد. قراره که کاری رو انجام بده. 7. In the speech, the prime minister will on health issues and for more hospital beds. قوانین جدید به کارگرها پروتکشن بیشتری میده در مقابل ایمپلویرهای بد، در مقابل کارفرماهای بد. پس محافظتشون میکنه، به اونها محافظت بیشتری میده. خب این کلمه ها رو شاید خیلی به پالیتیکس علاقه‌مند نباشین، اما کلماتی هستن که توی مخصوصا متن‌های رسمی، اخبار، گزارش‌ها زیاد میشنوین و یه سری کلماتشون هم که عمومی هستن، مثل کلمه objective، مثل need، مثل focus، مثل announce، مثل protection. پس فکر نکنید که اینها موضوع فقط پالیتیکال هست پس خیلی به کارتون نمیاد. نه، اکثر این کلمه ها توی موقعیت‌های دیگه هم به کار میان. پس حتما سعی کنید باهاشون زیاد جمله بسازید. مرسی، امیدوارم تو درسای بعد ببینمتون. خدا نگهدار.